سلام، من مریم امیری هستم و اینجا کانال آشپزی شماست. خیلی خوش اومدید. امروز با هم یه شیرینی نوستالژی و قدیمی و اصیل ایرانی میخوایم درست کنیم. شیرینی قندی قزوینی که یکی از لطیفترین و خوشمزه ترین و بهترین شیرینی های ایرانی هست. درست کردنش کاری نداره، برای عیدم عالیه و شما میتونین به راحتی درست کنین. راستی از همه مهمتر همزنم احتیاج نداره اصلا این شیرینی و شما خیلی راحت میتونین درست کنین. اگر همراه کانال من باشید با شیرینی هایی که تا عید میخوام بهتون آموزش بدم، مطمئنم که عید امسال غوغا میکنید. برای درست کردن بیشتر شیرینی های ایرانی ما احتیاج به روغن جامد داریم. روغن جامدی که استفاده میکنیم باید سعی کنید کاملا لطیف باشه و حالت دوندون و بریده نداشته باشه. روغن باید تو دمای محیط کاملا نرم بشه. ببینید الان این روغن کاملا نرمه. خب روغن رو که ریختیم داخل کاسه، بعد پودر قند و الک میکنیم و بهش اضافه میکنیم. 250 گرم روغن جامد من استفاده کردم برای این خمیر و 250 گرم هم پودر قند یا پودر شکری که کاملا نرم باشه که ترجیحاً ما پودر قند رو لازم داریم. ببینید این گلوله های پودر قند رو کاملا به این صورت باز میکنیم و میریزیم. خب حالا تو این مرحله که رسیدیم هم میتونیم از همزنهای دستی یا انواع ویسک و اینها استفاده کنیم، هم میتونیم با همزن برقی موادمون رو مخلوط بکنیم. چون نیازی به هم زدن خیلی زیاد و خیلی طولانی نداره، بنابراین بدون همزن از همزن دستی هم میتونیم کمک بگیریم و این خمیر رو درست کنیم. خب حسابی همش میزنیم تا قشنگ پودر قند و روغن به این صورت که میبینید با هم مخلوط بشن. وقتی در این حد با هم مخلوط شدن، موقع اضافه کردن پودر هل هست. از پودر هل سبز استفاده میکنم و تقریبا به اندازه 1 قاشق چایخوری پودر هل سبز رو به موادمون اضافه میکنم. خب اینم پودر هل سبز که طعم این شیرینی رو عالی میکنه. یعنی در اصل هر جایی که حرف از شیرینی های سنتی و اصیل ایرانی میشه، عطر و بوی هل و گلابش کاملا پیداست. خب حسابی که هم زدیم، بعد توی این مرحله باید این رو بذارم کنار و ما آرد رو باید همراه با بیکینگ پودر الک بکنیم. من یه مقدار از آرد رو میریزم داخل کاسه. آردی که استفاده میکنیم حتما باید آرد مخصوص شیرینی باشه. حالا آرد مخصوص شیرینی چه آردیه؟ آردی که کاملا سبک باشه و بدون سبوس باشه و همینطور آردی که معروف به آرد نول، یعنی سبکترین آردیه که برای شیرینی کیفیت مناسب داره. آردو که الک کردیم 500 گرم آرد بود. بعد 1/2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر رو هم به آرد اضافه میکنیم. حالا نکته مهم و جالب اینجاست که در اصل توی قزوین این شیرینی به جای بیکینگ پودر از جوش شیرین توی این خمیر استفاده میشه. این شیرینیه که وقتی میره داخل فر، خود به خود بر اثر حرارت فر چند تا ترک نسبتاً عمیق روش ایجاد میشه و خیلی وقتا و یه سری از دوستان ما به این شیرینی قندی قزوین میگن شیرینی شکفته قزوین، یعنی شیرینی که وقتی میره تو فر دونه ها به این صورت شکفته میشن و ترک میخورن و از هم باز میشن. برای اینکه اون ترک ها خوب و عمیق ایجاد بشه، بهتره که از همون رسیپی اصلی که جوش شیرین داره استفاده کنیم. ولی از این جهت که جوش شیرین برای سلامتی مضره، من ترجیح میدم که بیکینگ پودر رو استفاده بکنم، چون ضرر بیکینگ پودر کمتره. از اینجا به بعد رو دیگه باید با دست خمیرگیری رو ادامه بدیم. آرد و بیکینگ پودر رو حسابی با هم دیگه مخلوطشون میکنم و به اون ظرف روغن و پودر قندمون اضافهشون میکنیم. خب ببینید کاملا اینها رو من به این صورت مخلوط میکنم.
این ظرف رو هم میارم اینجا و اول از همه همزنم رو از داخلش در میارم، میذارم کنار، کامل تمیزش میکنم و بعد آرد و بیکینگ پود، حالا یا آرد و جوش شیرین رو اضافه میکنیم و با دست شروع میکنیم به این حالت خمیر رو مخلوط میکنیم و مواد رو تا ترکیب خمیری رو به دست بیارن. اگر دوست داشته باشید دوستان از یک کمی وانیل هم میتونید علاوه بر هل توی این موادتون استفاده کنید. البته عطر هل به حدی غالب هست و هل به حدی خوش عطر و بو هست که واقعا نیازی نیست که از وانیل هم اضافه بشه. یه حدود شاید مثلا 5 دقیقه طول میکشه تا این مواد رو شما با مخلوط کردن و با ورز دادن اون چسبندگی لازم رو توش ایجاد کنید. همونطور که الان میبینید موادمون کاملا حالت پودری دارن و اصلا حالت چسبنده رو ندارن. خب من باید انقدر این رو ورز بدم تا کاملا مواد این حالت پودریش رو از دست بده و به هم بچسبه. همونطور که میبینیم بعد از چند دقیقه ورز دادن خمیرمون قشنگ به این حالت، نگاه کنین کاملا خمیر به این حالت در اومد و منسجم شد. خب حالا وقتی خمیر به این حالت در اومد و منسجم شد، من تقریبا همینجوری که توی کاسه هست حدود 1/3 از خمیر رو جدا میکنم. با این 1/3 میخوام شیرینی های قندی هل رو درست کنم، یعنی در حقیقت بدون زعفرون و بدون پودر کاکائو. به اندازه چقدر بگم، به اندازه 1 گوجه سبز شاید. خب از خمیر رو بر میدارم، تو دستم گردش میکنم و یک قسمت سر خمیر رو میزنم داخل تخم خرفه و این رو میچینم اینجا توی سینی منظم و مرتب و با فاصله. حتما فاصله ها به صورت 1 دست و 1 نواخت باید رعایت بشه، چون اگر فاصله های 1 دست نباشه پختم 1 دست و خوب انجام نمیشه. ببینید یکی دیگه. خب وقتی یه مقدار از خمیر رو برمیدارین تو دستتون اول به این صورت این رو فشرده بکنید. بعد که فشرده کردید که هوایی داخلش باقی نمونه، بعد اون وقت این رو گرد میکنید و به این حالت داخل سینی میذارید. سینیتون نیازی به کاغذ روغنی نداره، نیازی به چرب کردن هم نداره. خب یه مقدار از خمیر رو که با طعم هل درست کردیم، حالا یک کمی از خمیر رو دوباره داخل یک کاسه میریزم و بهش زعفرون خیلی خیلی غلیظ دم شده اضافه میکنم. اگر زعفرون رقیق باشه بافت خمیر ما رو تغییر میده، خرابش میکنه و در حقیقت دیگه کیفیت خمیر به طور کامل میاد پایین. خب یک کمی دیگه زعفرون لازمه چون هنوز رنگش کمه و عطر زعفرون هم هنوز توش کافی نیست. ببینید دوستان، زعفرونی که برای استفاده داخل خمیرها لازم دارید باید خیلی غلیظ دم بشه، یعنی با مقدار آب خیلی خیلی کم باید دم کرده بشه. تقریبا اگر 1 قاشق چایخوری زعفرون دارین، همون به اندازه 1 قاشق چایخوری هم باید آب بهش اضافه کنید و نباید شل باشه. خب این خمیرمونم وقتی آماده شد، با اضافه کردن زعفرون یه ذره ممکنه خمیرتون حالت خشکی پیدا بکنه. اگر این اتفاق افتاد با ورز دادن زیاد دوباره اون انسجامه به خمیر برمیگرده. خب ببینید خمیر رو کاملا فشرده میکنیم و آروم و آهسته گردش میکنیم. اگر بعد از اضافه کردن زعفرون حسابی خمیر رو ورز دادید و باز هم موقع گلوله کردن یک کمی حالت از هم پاشیدن پیدا کرد، در این صورت باید حتما بهش یک کمی روغن جامد اضافه بشه. الان من احساس میکنم خمیر من همون حالت رو داره، با اینکه من خوب ورز دادم ولی اون انسجام لازم رو نداره. پس یک کمی روغن جامد رو بهش اضافه میکنم. بچه
یه ذره روغن جامد میشه به من بدین؟ خب زمانی که یه همچین اتفاقی میفته و ما میخوایم کره رو اضافه بکنیم، باید کره که نه، روغن البته میخوایم اضافه کنیم، باید یه مقدار از روغن رو، یعنی به اندازه 1 قاشق چای خوری میذاریم کف 2 تا دستمون و این خمیر رو، این مواد رو برز میدیم. حین برز دادن اون روغنی که کف دست گذاشته شده به خورد این خمیر میره. ببینید دوستان، مثلا برای شیرینی‌هایی مثل نخودچی و اینها اگر انسجام نداشتن باید از همین روش استفاده کنیم. خب الان دوباره یه مقدار روغن رو میخوایم، باز یه کمی دیگه میذارم کف دستم و باز به ورز دادن ادامه میدیم. این کار رو کلاً ما ادامه میدیم تا زمانی که چسبندگی خمیرمون بشه مثل قبل از اضافه کردن زعفرون، چون این خمیر قبل از اینکه زعفرون بهش اضافه بشه کاملا لطیف بود و منسجم. اضافه کردن زعفرون باعث شد که یک کمی حالت خشکی پیدا کرد. خب دوستان ببینید، با همین روشی که بهتون یاد دادم قشنگ خمیر من دوباره منسجم شد و کاملا دیگه الان به راحتی میتونم این رو توپی کنم و داخل تخم خرفه بزنم. خب خمیرهای زعفرونی رو هم به همین شکل آماده میکنیم و بعد میریم سراغ کاکائویی کردن خمیر. یه چیزی رو تا یادم نرفته بهتون بگم و اون این که این خمیر قابلیت موندن تا 2 روز رو داره، حتی بیشتر از 2 روز. یعنی خمیر رو وقتی آماده کردید، اگر اون لحظه، اون زمان فرصت فرم دادن و پخت خمیر رو نداشتید، داخل یک ظرف دربسته یا داخل نایلون قرارش میدین. نیازی به یخچال هم نیست. تو دمای محیط خمیر رو تا 2 روز میتونید نگهداری بکنید و بعد از 2 روز این خمیر رو بپزید. خب من الان چند تا زعفرونی هم زدم، بقیه‌شو میذارم کنار که حالا بعداً بقیه‌شو درست بکنم. الان میخوام روش کاکائویی کردن یا شکلاتی کردن این خمیر رو هم بهتون آموزش بدم. خب همونطور که میدونید برای اینکه خمیرمون قهوه‌ای بشه، شکلاتی بشه، باید بهش پودر کاکائو اضافه کنیم. اما این پودر کاکائو رو چطوری باید اضافه بکنیم؟ کلی قانون داره برای خودش. این خمیر رو بیارم اینجا. خب من تقریبا برای این خمیر حدود 1 قاشق معمولی سوپخوری پودر کاکائو میخوام استفاده کنم. اولا که اندازه مصرف پودر کاکائو بستگی داره به کیفیت کاکائو شما. من اینو توی این بشقاب میریزم که شما راحت تر بتونید ببینید. داخل این ظرف خیلی خوب ممکن بود دیده نشه. خب پس اندازه کاکائو بستگی داره به کیفیت کاکائوتون. اگر کاکائو شما خیلی معطر و پررنگ باشه میتونید کمتر بریزید، یا اگر برعکس باشه بیشتر بریزید. ببینید حالا چند قطره روغن رو به پودر کاکائو اضافه میکنیم. همه اینو من نمیریزم فعلا، میذارم اینجا که اگر لازم بود اضافه کنم. بعد شروع میکنم کاکائو رو داخل روغن حالت خمیر میکنم. این روش برای اضافه کردن پودر کاکائو به شیرینی‌های خوش، به خمیر شیرینی‌های خوش فوق‌العاده است. ببینید الان خوب خمیر نشد و چند قطره دیگه لازم داره. الان چون مقدارش خیلی کمه یه خورده اون حالت خمیری شدن رو سخت نشون میده، ولی ببینید که کاملا 2-3 قطره دیگه هم اضافه کنم. خب حالا این خمیر شکلاتیمون رو که به این شکل در میاد به خمیر اصلی اضافهش میکنیم و حالا باز ورز میدیم تا دوباره کاکائو به خورد خمیر بره و یه خمیر منسجم و یک نواخت داشته باشیم. دیگه اون مشکلی که موقع اضافه کردن زعفرون پیش اومد دیگه پیش نمیاد، چون آب باعث خشکی خمیر میشه. وقتی که خمیر پایش چربی هست، وقتی آب اضافه میشه یه مقدار حالت خشکی پیدا میکنه، ولی پودر کاکائو این اتفاق اصلا توش نمیفته. ببینید تازه خمیر انسجامش از اول کار بهترم شد. خب حالا این خمیر رو
اگر دوست دارید تیره تر باشه و عطر کاکائوش بیشتر باشه کاکائو بیشتری بزنید. خب من دستکشمو در بیارم و بعد چند تا دونم از اینو بهتون نشون بدم. خب باز هم به همون اندازه از خمیر بر میداریم، تو دستمون یه ذره فشردش میکنیم و گردش میکنیم و یه کوچولو میزنیم داخل خرفه و بعد داخل سینی میچینیم. خب همه خمیرها رو به همین شکل آماده میکنیم. دمایی که برای پخت این نون قندی های قزوینی احتیاج داریم 200 درجه سانتیگراده، یعنی بین 190 تا 200 درجه براش خوبه. حتما باید فر از 1 رو 20 دقیقه قبل روشن شده باشه و زمانی که این سینی شیرینی ها رو میذاریم داخل فر باید فر به اون دمای 200 درجه رسیده باشه. حدود 4-5 دقیقه که شیرینی هامون داخل فر بودن بعد دما رو 10 درجه کاهش میدیم و بعد دیگه ادامه پخت با اون 10 درجه کمتر میشه. عملاً اوایل کار باید دما بالاتر باشه که اون شکاف ها و اون ترک هایی که گفتیم ایجاد بشه. طبقه وسط فر قرار میدیم شیرینی هامونو و زمان پختمونم در مجموع بین 15 تا 18 دقیقه هست. ببینید بعد از زمانی که گفتم شیرینی هامون از فر در اومد، اون حالت ترک هایی که خدمتتون عرض کردم ابتدای کار کاملا روی شیرینی هامون ایجاد شده و به این صورت یک شیرینی بسیار بسیار نرم و لطیف و خیلی خیلی خوش‌طعم و خوشمزه و از همه مهمتر با موندگاری خیلی خیلی بالا و زیاد. از این شیرینی حدوداً تا 4 ماه 5 ماه میتونید نگهداری کنید، البته داخل یخچال. اگر خارج از یخچال باشه و اگر محیطی که زندگی میکنید زیادی گرم نباشه تا 2 ماه بدون یخچال هم این شیرینی قابل نگهداریه. امیدوارم که حتما این شیرینی رو درست بکنین. نتیجه کارتون رو توی کامنت ها به من بگید و همینطور بگین که دوست دارین چه چیزهای دیگه‌ای توی این کانال به شما آموزش داده بشه.